خراب بکستر بسر هیچ والازی مثل زیان ماشی قبلی چه فروتش داشته این آلارشینی دتات آخرین اصلا نیازی بخوای سینه چی ما مرزاش ماشین بشکوکی یه بار این کارت کردی کار منم تو به فکر ایال نیستی نو فلانی کنی اول رقصی یه اون روز بس شد 20 سال ده تو درست میگی خمیدم شاید تو تا ببرش 20 سال ده نصف برو پاک خرزون نصف بیاسی خرز نیست انده پس هم برای دورا کارجای بوری برای خالشو کنی هر تا پس خب پس خب باجی میزنم ولی با خم یارم گله بس الان این بیاسی کار وایدا اینی درد دل چی وایده تان وای آری یه رایه ولی سزاتی آی باید تو برا نه علی باید رایل ران آیا علی ران کا بغل بیا بیشتری کا بیای استاد چی بو یه دل بری بو هور پری شاگوش شدی Danke, da. Wat zit je? Ik kom. Ieder baar brengt een rij Joe. Ja. Kom. Die houdt het uit te zijn. Dat is helemaal gedaan, dada. De raad is hier. Wat is joh? Die is er met groen alweer stootje in de kom. Betaal bij les, ja. Bien, bien. Cara, le ține ceara. Gortu nazăi. Răgăliu, săgăliu, țavăliu. Ai, nu. Pasta îngoaie cală tești. Eğitim zar memur mecnuni اجر بخیر نگوز Moralik. براخ امید خسته اخری نمی خری استرسی سوده ده ما Rahatsız Ra. o dine ya bırak Ne diyorum diyor. Dur bakalım tatsız diyor. İnse hal şerme Neko Ra Dai hala ki dai Mehmet tu aș băga țibi, Mehmet. Hadi. Dai bia ta pande bro Badaji حال شام قامان خصم گفتی الا بله چردی دیمو به حضرت Bu dersler işte abi. بدون من صحابی Kapısı zaten rahatsız yemeğe بالا خب. اصلا ما خود تو ذهن Vay. ده یعنی هونه بهش من نزدیک ده خرید کنی Ha, o zaten gideyi bu dövüşteşin ve işte parça. Zişti. Hayır. من سه که شخصان قرشیده برکته بودی رو Ha, zaman karışı bıraktı dövü boşa. Zişti. دیویر کی کارتونه Tatlı var evet. Tabii. شما استرس شو گیرنج بزن شو بی کارت سرسی باش کنم یا
پاکی باش ساعت ای چای زنه یک آره شده خب دیست سیمه بگو سویل برمانده يقول كنا بيجون حال خشبه که میخوام قبلش من در اصابه نشدون خب چرا قابل دیتن خراب ربی کوه شاششی کنم روی چایلی بین شد دو رکورا صبح زیش میلیارد دیگه یا چالی گیگ پیاز سیم و ما خواست برسه چایل کنی فیشنده رو بخواست کنیم میکنم پس ناراحت کنیم همه محسومه نیبی من اما نیبی بوش کی بابا کار این نیست بگه هفته روز دومن قشنگ یکیو مشفایده ای کارال ما با اینی کن تو صداوی اینا را بچیه عادی شاید کارسی داشته بود چی رو دومه باید ورطه پند بری باید ورطه پند بری باید از آرمی ای با آرمی صبح ناراحتی ورطه پند کنیه. بری تجریه نه زنده هم سختی داره هر کارش نشد اینگو ری بکره اینگو من قبلش یه جوری ملت ایمانی انگار مثلا ایمان جواد نشست مثل ذات کاری که نیستیم یا ایمان باید کاری کنه ای قربونیت همه هم زا باید درد داره. انت خسته بو ایمان خسته خیلی زندگی خسته ای نداره سختی نداره دوست چه باید بزنه برقصی کنی یه جایی رقص داره اینجوری چیه؟ سزای یه جایی سیاه جیوه کن. داره یه جایی قند داره همه چی داره سه خرسش یا مایتیش پای ای خراب بکستر بزار هیچ والا سیر دای مجلی درد بس یا دیرو من کن میرن ساعت 12 اونمون کو کارنا ایگو مثلا خود ماشین فروتی من خواست آن سر تو من خواست برایت چی کنی من مشاهد چی تلویزیونیانه ایگه خودی کارت چی تو من برای چه کنم بکن رابق زن ازم تست کاری بچه آن خمشی کن ایگو چالای کاش ایگه خیلی مردم یانه ران بده ایمان رو نده تو خواهم مرد چای نده هر کشه چی تو بگو دست چی آینده شو همش این مردم چی بینی همش الان اینا راتی داره من اگه ایگو یه کسی بچه یه خیلی من اگه پیله نخردیم من اگه پیله نخردیم کارتی روز علی بیارش علی بیارش دای نه درد دایی نسیم یه خب بحثی ناره نه زرد سی دار نه چیز یه آقا خب پیشه نخردی تو الان ناراحتی آقا ماشین فرود پیشه خردی خب فکر نیکن همیشه بروناش همیشه برایتی همیشه برایتی کنه همه دیرو بیره ایگو تا روز های جلوتری بود خب چی کنم باید خواهمش کنم ولی من کارت واسه پیخیسی والا نیاز پیخ نیستش ما ارزش پیلی دام هبه او ماشین شده فرود دام این آدم یه نفرود تا من استو بخواب بشه من دایی ما بگو نه اصده شه ما یایی ما نسیمه دایی اگر مثلا ایده ای اگر این پیل آقا بخردی یا مثل زیان ماشین قبلی چه فروتش داشته این آلا رنگ تامون دادی برو سیکل هدی پیلم با کارتاسه خب همینه دیده روز اساس جلو بعد چند ساعت من 22 سال نیکنی 21 سال 22 سال خب او آقا هم 30 سالش نیکنی پیشینی دتات آخرین اصلا نه نیازی نمیاد نه دا قرمه چه دی هر نی خال کنی این آقا این فیلم کارتی ایتایی برا باش زمین بس برا باش یه ساختمون اگه میخوام خرج یه ساختمون نو سازی بس ده اینی کنم ده چون شاید نه توی دورا بگه هیچ که به دورا نیاسته دورا نه زای آینده نه زای دمایده سیستم مایده هی دورا زای خوبی نیست این ماشین با یه خود هر جای قلق و بالاخره آقا هم زن چی برسه یه زمینی توی مثلا سیمو چربی سوله سی آینده خوبه موشی ایگاه سیاسی کسی بچه هلا دخموده هیچ ایگاه دخمو رمدی وازن بگیره ایگه همین با اون چه چیزی نه او زنبستیل اونو نراشته ناشتین زنبستیل کانوی ناشتین کارجری بیان زنبستیل نیتایستین نیتی دستی کنی
الان ما بگوین نهایتی سینه چه ما سوره سیلون سینه کنیم شخصی چند ساعتونه الان بره ایما الان بی 50 سالی ما دارا چای میشینیم بخواه هیچی همش بخواه و دفعی خمش گلگان سازا گلگان ترسن سی عمل کن الان 55 ساشه ایمای 5 سال قیم گلگان الا چرایی یک توی ما نوری و خمومنش بشینیم دسته کوی سی داشته باشی آینده به سیله بخواه ما هرچی سر بزنیم خواب بزنیم میتریم هلیمه و میرزایی دقیقه جا چه عقل معمل عقل کنیم مخانه حاضرم اصول هیچی نداری بخواه هیچی نداری چه عقلش ایما تا 5 ماه 6 ماه چه هم بخیم ورنی هم قرض سالانه نیارنی چه سیده سالانه سی بخواه نیتری اصول سزا خوش باید فکر کنه الانه دمت زونیش ایتره خشت زم کنه بس آینده خوش بساش چی داشته بود الان معمه که قانون داری کنه بخواه بس کار چه بس روزه خیش داری کنه یه خود بخواه شد نوی سری که پایلون داری کنه قانون داری کنه به روزه خود ارسطات به این سنت تنیت ممکنه بعد بیشتر قشه در نمه ایترسی کنه من ایستم سال ده باز آینده خشونه بسشونه بسی داشته بون سخش لیش بسیم یه خدر ناره دیگه خوب نه بد زری برش این نگو وقتا آن به ذری داشت نکن مثلا زری صحبتی چردی اصلا بخیر خوش ارخسته و بیه هرچی که به کل بیدی قرض کل بیدی را قبر است نرانو بود ساش دوری اگر ارتی کاری که ایمای کار هستی خوش خوبه ساش دوری من جور بلند بگم ما خود وای نه واسه شو بخیر هری داخل واو نگاش نگاه شما یه چک وای نه همه باید صحبت کنیم ما باید صحبت نه بگوی بچه کنید بچه سزا نیست یا یه سزا پین نیزید کنید ایشا تا هر تا تو باید سی آینده ایستاد تصویر بجایی ایشونی صحبت کنی ایگو ای میره ای فیلم من صابتی ای خیلی اصلا هیچ آینده دار بوده بومره من روستا هیچی آینده دار نیست رن به آمدیم شریعتی آینده داری آقا من نهارم بخواه همه براشتمه تو می ساختم نیوممی ولی آقا مثلا اگه تو ماشین دارم این ماشین داره برای آقا برای توی درست ولی رنم کار خیلی پیشه بیا خشوه یا بیا آقا فوتی ندو گناه داردت خاص ذات دل فرمک ولی من خود به کار بسازم چوشی همون معمرزاش ماشین تیره ذات دل وشتوکی خاک نیستی مال دنیایی همه سادیه هر رست شدی خواه همه هم کستله کنیم همه هم زنی دی نه این قرض قده فرق دار برده آن با ناراتی من هونش دایی حرف درسته با ناراتی مونه نبوید ناراتی من هونه ولی اصلا الان سی آینده ادی شاکای نشه سی آینده کار نیچه بسی آخرتون این کار نشه فهمسیت چرا تا اونو برسه الان می هیچی الان میتونم کار کنم ولی آرمی نیتره کار کنم ساسان اینه اصلا همش هیچ برنامه رزی سرده باید برنامه زوی داشته تا دست او رو بیابون درده نادر دیده ولی اینو این ریسه ذات دل خرید که نیستی ما دنیایی بطون نخوی رایت کرده گفت نه براتو هشت نقطه بسید ده همه بهتر یه بار این کارک کنی کار منم بدو البته بفهمت شا سلام علیکم سلام شاد ستوری اصلا باید هستن سلام هستم سلامتی خواب باید تونه شواسه تیم اصلا دوی تو رخ صدرم بکن همه همین طوری هم مستخم برچک و شش چوبه بالا همه رو دید شومه اگاه نتی اکو داره دو ردش خود داره گیو اصلا تشره الان خود رد شارت و زیازی آنه آره پشا الان خیلی ناراتی درورین من هونه من یا سلامی علیک اویده اصاب نام سلام کن اساسی نوری خب تو سوالش یا سنیوم خود منام رنگ او چیز دیگه برام چون رو بلش شده کاتونه بگوی دو چه چیزی آره اشکی برا بالا عمره بشی شازی و هر کوته گای دو رد زیاده دو فکر گانه میذار اینه کنی که وقتی برسه گاه آمین بابا اصلا خودم زد شما باید ببین آخه هر جا بود بچه دو شیخه های سیم بگیتسمه بابا چه لک ها آن
اگر چیزی همه دست تل من آرمین بینیشید زامه این مامانی نزنی اصلاش کنم چه سازه ده گفت ولی بیا ایربیشی اول پس ستونه اول با ولی بیا ایربیشی تاسو بگم با راه رو دیگم ولی آلو ایربیشی یک چای دیدی چای بدین چای گرفتم نترس مادر سنو تازه خرابش شما یعنی من آره زن نره تیره دارم تیره کم شو مردان تو شنو پس چای باز سری دست چه چای دیدیم شو اومد سر بلوچ اون سیچی بلوچ خان اومد یه دو چاچ تیگا آیا برو تیره نده تا برو چاچ تیگا ناشین خوب تو بفج یا نیستی نو فلانی کنی دعوانی کنی یه تا پس نیه می چای کن تیگا کن زنده همین زنده سختی ندار زنده ها همین کار بیا دست داد دل خرمو الان تا احمد چند ساشی هلا بخدا هلا پیاده است مرد هلا چرای نشینی تا کنین آینده بسیارتون اخیتون نزن همه سه آمد فهم میکنه آسامه خدا باید یه اختلاف خواهی شید. بود که تیرینه تا خواهی بود ما اون زمان کمردی بالاخره بزنیست زندگی سختی نداره یه خواهی بود من گون سندی سختی نداری تو مثلا خاکی زیده خب مثلا اون ببری کرو نه که دوم اینین باید دایی ها وی داییام کلی چای ما بسید پیجوش میشیم آجی بس اینگاه زین سد خالی کنی زنه بده جون خاصه اسم آمد مزاج بری رحمان خواستی چه بگیری بده چی؟ باش گون چی؟ آزیمه برفیت چردون زنده مثل خوی نداره دنزی خسته نداره با قرآن مزید مرام شهر بیام اومد دربلی و سه چی با مکن نزفاتو با مکن نتیسون شهر گیری کنم کن صبح علی شو جه سوتره مگرش کنم شی خاکی زیده آقا تو ایره تا پسی نیه تو فلانی تو به امان آی سیپور نه و یه هم خوش جسد داد ماشه چه فروتی یکی دوی مکارتی خود سکنم متساش کنم یه چیه دایی چی کنی؟ دایی چی دقیقه کنی؟ سیده سک آی سیپور من خواهد کشکی بترم بخش بیادبی هم ولی ایشاد در اول زیش سیتا چه بخین سر این موضوع زرد کنی یا بس آمازام کنی چرا بکنی؟ یا اصلا بس بخین سون دقیقه دردی چی؟ الان هی گفت فلان تمام گو رو سون دردی کنی اتاری خود سون خوب ساعت خام همین دازیم یا الان 2 سال شد تا 3 سال طالق نجف دانی پرال طالع جف زی آقا تو فیل بسیالیسی بعد آه همیشه مثلا اشته ترفیدی یه تریز معرفش جب من جب مرز کسی چای محسن به حرف مخد شدی بخش نبوده ترد به ایشان ریسفین ویدی مو بس پر روی هم خود صحبت کنم یا خب هر جون کتاب رانتش بشین آن نارنده و نه فرنالا کتسون آی سیپور اول وقتی احمد تواس کن محمد کار اخ نیست واش چه اتا بشاش مگه بالکن چه چیزی دیگه کوی دای بای من بینی چیزی گلی بول بله هم باید او بس کیوی داره هر زنده ای بود سمخم شده داره ما باید هر روز نیزنیم با اوج رقصی یه اون روز بس شد زنده ای همیشه ایته و نیسو تازه حرفه ویزه اون یه بحثش یه آقا تازه خیلی به زلش به راده بخری معماق قریب سلیمان نمی ناره زگو خوبه خواهی چش نگم جاو دستی نگیری بخیر با سلیمان آی هر بیزن جاو جیری یالی ماخ شو جیری ری کمره به اومد چی غار نایدی ماما به این امانزه ماما همش به غار نمیجوری سال نویسشونه اینا سه بوجو که بوجو اینا 60 سال جه هنی یک توی خوش ناره ما ایطور نمو آینده آقا مثلا این 60 سال آقا هیچی شدی آخه به زنده همینه بالاخره خزینه دروری هنه بیاری اینه بیاری بالاخره گذری یک آقا تو فیل بسیار تسیزی تو راست تسی بسیار باد کو سیر فیقل باد کو کار فیقل با میچیک اینجا الان جوونی با خدا یه عوام جوونی چی نداره پس انداز نکنی سنج رو بالا با قاعده نیتری کار با خام یا دقیقا فهم کار کنم تو کار با خواهران این آقا الان نیتری کار کنی دوشی ما ماشین خواهد رو این نترسی ماشین فروت هم بیش میکارد گار را لسی تو ببرن خیلی چشم خب امونه ایتری یه چی بسونی تا 20 سال ده تو درست میکنی خمیدم شاید تو نه تا ببرش 20 سال ده درست نه سزا تو باش ولی ایجا پر اشتباه راله زنی ولی مثلا خودی بود ساش خب چش کنم مثلا آقا ما مسمه هیچ نیو وی پی هیچ که هم رو چه چیه چی نیش کرد تا الان آرو ایمان ببینی ایمان خیبینی با فکر خود آرو چه چی یعنی یه امینه دیره نینه بخنی تو سه ما بکن تیر خود بیرن پیل تا من سابقه به خواف و نه من اصلا پیل ایران که اصلا همه نابوره
سلام بیتا بریم بریم سلت سپیه و بیه سپیه و بیه اسم همیشه برشاش بیتا بریم زدیم آبی بری برم باشه بری بری با یه تاش چینه؟ کاشتی رالا خیست زاد دست شده نیست آزه ده دیگه ده سیگانی اونه با اوکی مایوی نزدیک خیلی قرکنی؟ همینش بود سرکوی سزاد من استایمه ما 5 سال شاید بینه قرکی در قراره چه به شرایط اون درست اینو با او تاوه تا حق قرکنی برای همه تازه رو روی سازی بده نه البته از خود ناراحته نه با قرآن کبل من بس باشه گو هر زندگی بود هر اونه بود بس میشه آباد خسته به دلی بعدیش زینه ویسه داده ایوا ذات دكتور راجع خيل باسكين ده ونرجع بالا سزاد شان بس کنه با اینه آری نو حقنش نگردن ولی سزاد بخواه خمیز مثلا یه حرف دوبار سبار بزنی نخوره الان ما ده پیرو بیم بخواه نیتره کار کنیم تو ما الان وقت زنه حضرت بوسی نیتریم چه اصلا باید از لباس مثلا بسو بسو نوزاره لا تا رو زونی دری خرین اما زایمون زن نیست ها؟ اما زایمون زن نیست مردی قرآن مزی آهای روزی دبینی زن نیست ما یک تنه یال تنه خیلی موسیقی یال مامه بخیر یال مامه ما نیست افتخار خو شاخ تازه تو کشی گو ایتنو بیست خیلی که بده سزا خود راله هم خود زر نمش زندگیه 1000 بار بیتا بریم بری گالو بدون نشک متیش بخاطر شو بخاطر شو غير ريف هذا سویانه خیلی تازه والا تازه صورتش خیلی دونش سوزه اومد. سازه یه خرزم و پیایه باینه خیلی ما نتیجه شو بازی فما تو بی بازی میشه مثلا نه خواب اصلا سش نکن آزاق اخشار جویه زیده دوری می باینه آره اینه دومه بدیدش قاربون ناراض گو بگل همه مو باش زندگی تو خود خار نیا بوی مثلا ما خوام دستان گرفتم کمیش کردن به امام رضا همه باید بکنید بالاخره باز زندگی کنید باید بو بشیم تمام رضا قسم خورو دیدن این دست چه نمیگینی خیات شده والا اومد اون رو دلگایت سوده هیچ کنی اینو نبرینو بتانه بری بگره نه بری نه سزا لا تساكت بتاعت خیلی قاخی ما كانش يتقال چاشتی تگار دترامنه زیاد نه چرا اصلا میشه خبره کسی مامه ریکن شوی بعد خطونا نارا مثل راجع بعد خطونا نارا نکو حتی ما پیو بیم تو زنده سینه شال هندله حالات زونی ترین کار کنیم ترین سفر جون تا دایا و دایی تا همین دایه خوده داره سری خوده خرج کنه تا اصلا 4 5 ساعت میگه سزاد نه درستی گو دایی سکو ولی ما تو جنسی تا ما کسی او ماكو ما اختشيت ما همین چیز اولن خاله ایمان داری میخوای سزاد بعد تو قرار ها قریمی زنی با چه کنم ما هم الان اول زنده مونه نشو راله جریوس چی علی باش نیتریس مانیتر چیت نیتری خان دارید خیلی دردی کنه همون ماشیته تو مثلا در رو چی رای لردگونیه همون پیلی چی مکارته در تا کارتون زردویلی چی بیاری در تا مرچ بیاری خلاص صوبی من شما خره نه بشو بخره نگم بشو بخره نه هم اوتوری زیاد شده همون پساوان تو سختی خود چه بری والا اختشيت ما الان سکو یه مثالی سایی آیسین اوش قبل امسی سارا هرچی دروه خرشو چیه را اوشتی گو با پیلیت سرشو چردی دیگه نو الان چه قرضمون ناشه جفتی میدیه داره ده 1000 تومن درآمد داره یا 2000 تومن داره دیگه قانه صفر را پاک قرضم نصف بیاسی قرض حضرت باز پیادوی زای زی وقتی امام ترس رضا کنی ابره میاد کاری پایت چی دینمه دخین بیتری مثلا او پیچیاسی نصف آقا بگوی ها کو قرض دارم سر برد امکان داره اصلا به خاطری قرض برم زندون بکن این نصف سی قرضه لون این نصف برون سی ایال من ماشی پیلش اوسنی نیچی برای صدا یه تو زمینی بسون یه توی بسون یه کارش کنم صدا دونی میگوسی من الان ساختمون این ستونه داشت سقف زیره نیترم با همین حضور هم نیترم برم ساختمون درست کنم ولی تو ها اصلا نه زمین بهترین زای دردون نیخوابس میتون
نی خواب رای دست با بسونی نی خواب رای که 25 توری بسونی یا ورتر بسونی ولی نزدیک شهر و پاشای که زنی وارد بریم بجر کوار و بهتره اما ستا گادارا بزنش. گاهی دفعه تری- میگی که نیره گاله چون رو کوه و رو رو چریدی شو بیار سی آن رو رفتی تاپسین چای لدی صبح خبره کارجای بولی تو تاپسین دوباره نی خب پس یعنی شو چی کنیس اندو پاس هم بره دورا کارجای بولی برای خالی شو کنیس هم تاپسین خب پس کنم سو تاپسین مایبوب پاس شیم. اونش اندو کوی خب ما بشین استادشون ایزد بالاخره دست هم بابی تا بود زندگی بسخه فهم او مثلا استاد آقا دوباره مکات یی بشین ایگوی سزاد کن ایگر هم قبره سون هی میرد سلمینی دای درد دارم این الان وستا زنده میانی پیدا. خودمون دارم خود سناراتی زخور ناراتی بیا به حمام سین ناراته تیگه دک ما خون جلوی بره نه میدار خون چند کنتی گاش تمام درد دارم ایگان صدات راله خدونه تو بسیلی سوی مانش قلبی نه راله سوی خانم بخوام لو كانت مقولي ورد خمي خالد صافی دارم داره راله بری صدات راله باشو ای باش بره دای میدار بری یا بعد سیو بده سیو بره با سایدی صدات آموزا کوچی شی خون باجی بیزنم بری با خمیار گله بعد سیو بری بلاد سیم صدات شو بری گم ناراحت بیا بیا دای خدا خود خدا این گانو بدوشین خمیار صدات سایه بیا بگیش تا خدا این گانو بدوشین چکنی با بیا بره من بره نیاسته چه خود توشی سایه یا دست ناراته بیا خانم خیلی واسوسه بره بگو را دای را بکن را صدات ایسه ما جبت عقلي حركة تزرع جل غالي ليش خلينا خلينا طبعا الندى لا ليش تخش شيء جديد لا صدق تمام صدق صدق انا ياسين كان ها ياسين بجوش ياسين راقي بقى راقي صدق دینا سیاره می اول باش كل بيفا بيفي شوريني صدق مرة هم بس عجم بس ما يرد المهنة اما اسمت ساسا قايش را خربا يعني سي دقيقة وايد وما تيتمش هسه قايم على تشي داي مجري داي خدا يتي سو شنو بزن مس خاني بشي بیا بیا اما تنها راتو بیا اما تاجری خدا کوبریز بیا دست راله بیا سر راله چی خشاخ شی جریوی سر راله چمی مجی فرمان گفت تو صدات خوی والا صدات والا نیسی بگویه خوب دوجي 15 سال تو نه گام گیده و زو خورد تو بگی ما اما چند سالت تو جفتری نو 2 سال چند سال گام گو جفتری بطارت سویدی 3 سال خودت من الان من ریم 56 سلامتی بید راستی بود ایگا ایما الان صد ورده ایمش یه محمد الان وقت بزنه الان تو دوری نه تیتی بخواه چرای نشین دای بیشتر مردم چرای نشینه تا ناراحتیش مگوهن آقا تا زنبسته کاری کنه تا یه دردی کنه زنبسته دلش بیشتر سی راو ساسانه سود داد خب با اونشونه تنلشون دای درد دارم همون 30,000 خب ما همین ایگان سزا تا بیشتر خواهم دارم همین دایی مهم همون با اونشونه حالا هم دای دیش بیشتر این سوکسی آقا سکرم با رفیقت با ایسش بلند تربیه اصلا نیخوام ناراحتی جو این نسیش وقت ناراحت نکن بیا بیا پیسه تشتینه تری گانه بدوشه الان هم یه وی تا باید بریم یه خره ها؟ تا باید بریم ریگانه باش میرش که خمیرم باش دوشیدش ری؟ آخه میرم توی باش بری دای خره تا برا برا باشه تا برا جای سرده و راون چک یا لعبه دادیم ناراته
یا نورد آبی آوردی و قرصنی وردی نه خواهم کاری نه و هیچ الان تا ایمانی قرچیدی زشت سیما سیما ده دوی بوش همو همسایش قرچ رفته دوی بوش اما نردگون بیمه تاری نبیچ قرچیدی بیومه نه سن ناران نبیوم یه الان سزانونی بیود حتما بری دوی بوشی بینی که ایسا قرچیدی اونا نیامونسی نورد ده نبره؟ خبره؟ دایی زود بات یای دو یه ساعت بشینی سزا ناراحت داشت خواهی کنم خب بخوام میرم واسه دا صحبت مثل بخوام سزا دونم ستا واسه دا صحبت کنیم دو اصلا رایله اومه یه شونه روش هست شاید نه خش خانه آرش کلن دونه خیلی دیدش نخواست خواهدش خواست این چک نته گوسه نشونه اصلا خشی هم مثل باکو باید بیمه مشکل نهاد با همیشه خنیمو و خشی جهونه باید رو خل باشه خل نمی زندگیه ضربت نمی زندگیه اصلا ربطی داری واجه دیگه هر چقدر کنه راجع و صدا رو سفری کنه نه اما راله همی گایا فاش کنه گم بود اصلا همی یه رو رام بدوشمه و زاله دری مرده اما رو رو سیاسه و آسیه بدوشی نه نوالات ستوکی دادی ریتش نستم گای دوشه تو مزاله رو بدوشمه شما مثل یه خورده از دو تا گای لیله قطی کنه ویلش شده مثلا دوی خیلی دوسته تا به تو بزوشه یعنی مگاید خطاب خواب دوشه خواهی بود اما صدا تا خواهی بود بخرم ولی ده باید سه دو مزونه ده باید سکنی کاری نیم کار ندارم ایوان خودیم یه زولی سر شما به قدرش گفت ام هی کاری کنی ایما هی کاری کنی های نارتی خوشه تو ساش کنیده اصلا ایما اش کنی مثلا ایما جوتی نشستی بسمه دایی گوست نمون وک ای بسه ببرد ای بس باشه تن مسخون شده ایده هی برد ای نخواه آها میتونه بخن باید آها دوی میتونه من بخن تبیه کو دایم ری بعد زیرو باید دوی من ریشون سکی بسیکو سیاسی ها مینا همینا بیفاس میزرام دست اعده بخیر اگه دی. صبح کل همه منو اینا خیال از بیرو افتسته گردنه کوتاه شد هذا كنت بس بری من چی داری بتاوی سی باتا بخری با گفتم بعد دو قول مجری قرار من بشی ناراحت پاسه فاتح خبرك داری بری دست من رو داری دست من ساسا نمیتونی بسیار که تو نموشنده بخوای تیدی بابو بعد انا خبرك كل ما زو خمش آه دار باید آه زنش فرنجي قول شلون خطا برقني موقع وصلت بتساعد دوري شلون ما خدا الرمان يا بنجش كده شلون ما خدا الرمان يا رالا رالا تبيكون يدول كل ما صافي راله مروت پشت نماسا نه تو واسه خیلی دستش به دست اون گایر راه تو بیرو به دست لا این دست بدم مود بده هر چی تو پا میگفته خارج میشه به راله دی ولی ده کلا ده گم مش بده خلاص تقل بچدی ای بلا خلاص تقل بچدی پول وصل بي كماكو ادي مرة لو قرأت كلمة سبان چشه استضافة اشتناي بس ما را که دو تشیه هست قوي تابري ما معي آخوشن قد شما ها بس دوباره تو من نزدیک شده سقط اون اجرا ما بالا سه تو زنده دل خری اسم تنجابی بگذار مرموش بکنه ها نه راه باش شما استضافة ما میره باش عيال باش وين هم يروح وما نقول انا افتح باش الصواني وقاولي بدو باش خدای آسمون هم بر کدام سکران ده دايما ميموني باید دوی من انا ميموني بري يا تسي دوست تو بخير اسمعوا خود بره پایده گوزه بشو چباب کن تمام برکونه دا یه خورده هر گوشت هم برارش تا میشه ترچه خدا ماشاءالله وی دلیمو خدا نوم خدا راله ماشاءالله من مثل قد شدی مایا ما اجازه معصوم نه معصوم گیسی دروش
یدو گازر شو سیخ کن چباب کنی یا خودی هم مرغ منینه توصف درست خراب من درای نشده وصل اليوم يسجل أواري أو أزيد آخه زنه های کلفی و کلفی از اوسای دوست چرس بافه اوسه چرس اوساق آسانه دوی هم موسیقی پوشد باشه بیست نبود خامو کنه سیده موسیقی چی داز باشه اون راه الان اینجوری آسانه چرس آیزان بس شوفش نکنه سیاداری بشه آره خطری دونی نیم رابیان شو نه من برین دومه ها یا تا برین دومه یا ها تا برن رهانه بیاره دادی هم یکو راه یاب رو بیارش از یه تیکنه نظام بستن چمش داری نه یه چه چشون ایده برکومشو بیابان تا کنی مشتری باید هده چه؟ منکن ایده هده چه؟ جو بگه رایلت سه تا خد صد زاد نبچه پس از قاری کنی ما با تی سوایی ما با تی سوایی الو مرو مرو تایتش خمیاد؟ اینه بجه اینه بانم یه پاپو استاقی بس ایران فروشن کن اینه برم ایران فروشن کن بس تو دسته که تو هم روشنه هلا بیارش با سر درام بعد شکر باسیش؟ فدوی زیسته بیارش زیش داد خب اون یه الان قشنگ داخل سیخله دای مریم من در پویم نبرم دیرم تیاش چه جوش داد شد من چپم بالا زي ما الترا جاي بالا يزنوا بالا بزن بالا بزن شهر مثلا از این حجمه ده يا دست بده سواس کرده شد بالا ایزنی بالا میزنه گام بالا میزنه بالا فرمون بشه ماشاءالله مقسیم دستاش که معصومه کچلو بزن شد خود 4 تا 5 تا برکی خیلی بس به ارزای مان یه سینیو ایدی دیگه نصفه کو سینیو بود سینو میگم بو تای برن زن یعنی چخرند روز کده مسیر ساوی پیسرم آیا دست سینو میده کار دست ما برد بگه سینیو می گاز زات ادراس شد زیش خبر به نه نیترات اینه بزناس صدا کار الان یه بود چانه سوته الان گالی نه ایگه کمار رانت زر شدیه پس ما داریم چک تیما سوی هم نخونه ما اون خندش اینی بید سوی هم نخنده دوتا میکنه بیشتری خواه قالوا انا ضاغي بتسوي بخا الصوت واجي رياض بس کوی اولی هم قایی کنه 20 روز سیدی کنه اینو کاش این فاطمه وزیر بیم جاتری و بیم بخواستم ایقات تراخ بسونه و این خواستم اصلا نمیشه هر یعنی اشتیجان 6 تا بیه نشد نمیشه ده ایتش رسیبی رام این فاطمه رامه گم مثلا دست جاخت این یک لیمو دیار رامه زد رو گم چندی که او زمان 5 میلیون بس آجان دو تا یک لیمو گم بقى آن دیرایی فقط همین خورد ده تا تلاو ختم سونا توی قمه میسونه بید عدم نه من فقط ایسیش 6 تا همه بیه فاطمه بیزینه موسن حقیقه قیده چه گو موسن هم لاق عمره زیبومو بس پلاغ دوی تنی بیستی؟ نه دوی ده آمدی بحث معدن طلا کورسی یعنی بورس مهم وننه یا ایدی تو پیشنهاد خود شده با کفشت وننه درام ده مثل رادو آمسه
بابا بوزن نمونه برای ما دومی شو گوسن نمونه ما ها گوست ایمال و مال میره دو چه مرد زایستان همه چه تقالی زاچینی که نظام چه بره ها ما چه تقالی کنه رن مال چرم درست کنه شب که زاله راستان ها بیاش چاینه سیما سیبا بسیار راچی تو بسیار خواستم برای جد بارن جد تو رو خوش دیگه جد بار نه او چه سیگار نخوریم دار تو سوفال بار غازم راست باید اصلا قال سنت فقط سوف سر امیر مامی علیه شبان رفتم مثلا کپل ایمان زیم بیا خب باید رفتیم بیا این زیم اوما خواهد شدیم ما زیمیش بودی رفتیم لا گری چهی پشه ملاستانی نکنم بود تا دوباره بیا بیاییم نیستم بشو بکری باشتم این آن دقیقه خطا بیارم مثلا باحالی بری دق اومه سر سرار رقیبه زایت انجو ماشین از هم میره به خوره به امیر المامی یه داد اگر سور زی اوزو پیای یه داد ساخی ما از مثلا اینو داده 6,000 بوغ زی داماد رسید مریم متزم مریم همین که وای خشوین نظام رئیسی چه قرار دستن خوی بره بید یکم بر رو مدیاش کنم حسن بری درو دیار وی پدر فیلم هم چه رسید بخواسم ماشین خوشانه بده ما دیگه کنتو شد زلای کو آدی گو ما غاری راک کو بو تیم غاری کرام خوی این ماشین خوشانه بده رادی رایم 3 سالات شو ها قاضی شده یه شتی بجه شما مصادقه هذا يقرا الى ما انتن بس لما راه ولا بلا كده رانده بله باقي تصور شو بيقولون باقي قالوا يا رب غالي طراني شو تعرفش بخلص کو دوشایی زن زدان رسیدید کو مستریح یا باشی خش مختار تا ماشی فروتن 300 میلیون پیلاسش الان 200 میشه حالا بیکار شد اوسو درچه برد میکنه گو خب اصلا به اون ماشی چشی سی درچه برد بله اومه میره جنوب بری سیما پهمانا نه بینیش تا خب فهمون بره صبح با خوش وقتی خاص ما تا زاد یه خورده راه ازت تشکیل رایلا نخمو ازت کنین صبح خوش وجایی راست زندگیش یا خواه الان راله مثل کارچنا صدا که مثل راله داشت والا شان خوش زده و شان نفسم ادنی کی دوی چی به دستشون نیست تو برنامه پیدا رای فراری زیاد ناویم راه فرار نداری جانا خیلی راست خواه پدرت بیام امام يرين ده اسمك علی او جلوار او نیست داد تجین از فهمیمون زورو عليه ما بیاید پایین او سیگه میمونه خود روانی زورو عليه مدن ما سكينه از پاش برس سیما زار خود یه سری ما نمیشه بگم نه نمیشه بگم یه راستی برس همون راس خطا ببینم راس خطا نافلاش باشه باشه یه دو تا پیاز کاش که جا ماستن الهی الهی من شو چی تو فهمونی دارم سیسی ده نه نکرده خیلی مازه یعنی دست این بله خب یا رو بخوام بکی دونی كشي باكو شايف مان ماست بیا ده تا آقا شو من تا باش خالم شايف چی رو بسندری مانا بزرگ بیاره یا ناراحت نبی سلامت تو قامزیش قاچه میخه نه این قد هیچ من قنی آمده ها قضا نخری کمت خالی بود ولی زودی بود بایی گوزه تک باقی؟ نه نه سالیه به قام یک سالیه نه اون وقتی که گوزه تک بودیم خب از دوام همون چون اینجا یک سالیه تو به اسم بره چه بید باید گوزیله شانسه باید هری چه رفیق کنم خود لیازم تو پیاچه قشه میشه تو شو به والا شخصی اون صفحه که مکان اونی برای چه می از این برش چه می یه چیو به اون خانه آمده خانه که
آخه کاشته هم باش خواه محسن دیگه اومد روی خیلی ما بتصير كل شوي تبوزك نلبنا الله هاي اللي بتعبون ولا ماما توی بغیر شخصی گاهی میخواد دیش بیل کی گاهی فاضل نه ده الی مثلا زاکو ایگو ده شو تا آخری میرم ایت اورم تو تا بریم شو شات یا زولش او دیگه راگنا ورت را انا شو باسم نخاط آخه خاطی که راتی قصه تاسو وزی سوزی میفرد زي طوامر يعني ماخذ لون السفينه ده لازم ده بالسفينه ومرسي ذكر امتهم يا باكر اما برابر من الري صبرا اقامن شيء كفات هي شيء زني ويا شيء تشكلي خلنا خير عززو ضد طاط خاستو ما خاستو لا يا في ده يجي دوزين بس يعني نقدر ورته بس يعني يتهنا قراقه مثل بتصادر ازو بيك قرصرينا قرا باكون ابيد خبرسون بيا يتوريكو خاسته بي انگار منات سری ماینه که خب اتای خالی بود ایمای خالی بود وای نه آشار چمرش در بیکنه زن بعد دی وردی دی مرهونه تو دا میتمیش اصلا ده یکی حرف دا دروکن دا دارت کار شو شد درست داد خرید مرا شو دا یاد شو صبر شو راه استیجی تمام یا بالا میرو الا خدا رأي دا وی بر راه رمي عشان رمي عامش